یک ساعتون رفقا ما رو خوش سالم پر انرژی باشین هر جا که هستین. خوش اومدید به این ویدیو رکسی. من حجتم و توی این ویدیو می‌خوایم ببینیم سراغ لپتاپ GeForce 33ZW لپتاپ ROG. یک لپتاپ بسیار قدرتمند کورانیان 12900H رو روش داریم و همینجور RTX 3070 Ti. از این معطلی بریم سراغ بررسی این لپتاپ. اول از همه با ظاهر این لپتاپ شروع کنیم. برای بخش طراحی این لپتاپ ما می‌بینیم که ایسوس یک درب فلزی رو در نظر گرفته، اما بقیه بخش‌های این لپتاپ از پلاستیک تشکیل شده که میتونیم بگیم برای کارهای گرافیکی و مخصوصا کارهای گیمینگ که حرارت زیادی تولید میکنن اگه بدن پلاستیکی باشه نکته مثبتی به حساب میاد. اما یه نکته‌ای که حس سرانگشت به خودش جذب میکنه، میتونم بگم اوایل خیلی رو مخیه. یه اسپری پاک کننده مگه داشته باشین که بزنیم به دستمال بکشین روی صفحه لپتاپ تمیزش میکنه و خب اون زیاد مسئله نیست دیگه، یعنی براتون عادی میشه. داخل این لپتاپ یه قسمت شفافی هست که میتونیم بگیم به سلیقه گیمر رو نزدیکه و خب ویژگی که اگه باشه باحاله، حالا نباشم چیزی کم نمیشه. اما از اون قسمت شفاف قرار نیست که اجزای لپتاپ ما ببینیم و مثلا فن رو ما ببینیم یا مثلا اجزای خنک کننده و ما رو ببینیم، نه، فقط اون اجزای داخلی کیبورد رو ما ببینیم. اما خب میتونم بگم که همین که هست نکته جالب و جذابیه. بریم سراغ بخش طراحی کیبورد خوب و روونی رو داریم که شما رو اذیت نمیکنه و تجربهش خیلی خوب میده. صدای کیبورد صداییه که خب حداقل کیبورد پرکی RGBه و شما میتونید هر دکمه‌ش رو رنگش رو شخصی سازی کنین توسط نرم افزار آوارد کریتو براش برنامه بذارین. یعنی که خب 5 تا برنامه هم از قبل روی دیفالت این سیستم عامل هست که شما میتونید اون رو با دکمه FN و دکمه آورا یعنی 5 تا پروفایل جابجا بشین که تم رنگی کیبورد رو تغییر میده. هم کیبورد و هم نورهای RGB که دور تا دور این لپتاپ قرار گرفته که جلوتر بهشون اشاره میکنم. اما اگه بخوام بیشتر تو نکته از کیبورد بهتون بگم، دکمه‌های این 1 تا این 5 که شما میتونید شخصی سازی کنین، خیلی دکمه‌ای به در بخوری ان، دکمه‌ای که دسترسی سریع به شما میدن برای کم و زیاد کردن صدا، همونجور تغییر پرفورمنس سیستم عامل و دسترسی سریع به نرم افزار آرموری کریت رو به شما میدن. همین مثلا یه دکمه داره که میکروفون رو قطع و وصل میکنه که خب شما این دکمه رو میتونید شخصی سازی کنید توی نرم افزار آرموری کریت. من این دکمه رو گذاشتم که مثلا میوت آن میوت کنه، صدا رو قطع و وصل کنه و خب خیلی راحت شما میتونید که نرم افزار این کار رو انجام بدید. یه سری دکمه هست سمت راست لپتاپ که برای کنترل کردن مدیا به کار میره، دکمه پچ، توقف و همینجور آهنگ قبلی و آهنگ بعدی. اما خودمونیم برای تجربه من اونقدر این دکمه‌ها کاربردی نیستن و میتونیم بگیم که یه نکته مثبتی که هست شما میتونید دکمه‌ها رو مثلا برای خودتون شخصی سازی کنید. این نرم افزار آرموری کریت من شنیدم که اینها رو میشه شخصی سازی کرد، اما من هرچی بعد رفتم موفق به انجام این کار نشدم. رفتم سراغ اون راهی که از قبل میدونستم، رفتم توسط نرم افزار پاور تویز مایکروسافت این کار رو انجام دادم و مثلا دکمه نیکست و دکمه پریویس رو تغییر دادم به پیج آپ و پیج داون. این لپتاپ الان یک کیبورد کوچیکی داره، دکمه های هوم اند، پیج آپ، پیج داون رو مثلا داره ها. شما دکمه FN رو بگیرین و علاوه دکمه های اروکی یا جهت که با زدن اونها شما میتونید به این دکمه ها دسترسی داشته باشین. اما خودمونیم وقتی شما دکمه های اصلی رو شما بر خودتون میان تعریف بکنین دیگه دسترسی راحت‌تر و سریع‌تری بهش دارین. این نکته هم بهتون بگم، نسخه 3060 این لپتاپ روی کیبوردش حروف فارسی رو هم داشت. نسخه 3070 Ti حروفی که روش قرار گرفته حروف عربی هم و اون حروف مثلا گچ پژ ما رو نداره و خب بعضی حروف هم جابجا هستن. اما برام جالب بود که روی نسخه 3060 که با گارانتی توی بازار موجوده دیدم که کیبورد فارسی هم قرار داده شده که واقعا ویژگی خوبیه. یه نکته کم بوده که روی این لپتاپ حس میشه این بایومتریکه، یعنی شما اثر انگشت رو روی این لپتاپ ندارید که میتونه روی دکمه پاور قرار گرفته باشه، اما میبینیم که روی این لپتاپ وجود نداره. البته روی همه لپتاپ‌ها وجود نداره، روی بعضی هست، روی بعضی ها هم نیست. دکمه اروکی هم خب دکمه کوچیکی ان، مثلا توی بعضی لپتاپ‌ها میبینیم که این دکمه به صورت کامل توی کیبوردهای بزرگ هستن، اما اینجا دکمه کوچیک هم من فکر می‌کردم آزاردهنده باشه، اما توی تجربه شخصی که داشتم اصلا آزاردهنده نیست، فاصله خوبی از هم دیگه دارن. همچنین یه قسمت قابل شخصی سازی باحال ایسوس قرار داده به نام آرمور کپ که شما میتونید اون قسمت لپتاپ رو جدا بکنین، به راحتی مگنتیه و جدا میشه. شما میتونید از دو مدلی که توی جعبه این دستگاه قرار داده شده استفاده بکنین. یه مدل شفافه، یک مدلش بنفش خیلی خاص و جذابیه و همینجور رنگ نقره‌ای که روی این لپتاپ قرار داده شده میتونه از اینها استفاده بکنید. همینجور مدل 3Dش رو ایسوس توی سایتش قرار داده برای کسایی که میخوان طرح اختصاصی خودشون رو
پرینت 3D بگیرن میتونن برن توی سایت و این مدل رو دانلود بکنن، شخصی سازی بکننش و بدن برای پرینت. و این هم خیلی نکته باحالیه که من کلا با این آرمور کپ حال میکنم. هر از گاهی آدم تغییرش میده و فرم دستگاهش تغییر پیدا میکنه و خب اون RGB هم کمک میکنه به این شخصی سازی و اون هم یه قسمتیه که وقتی دستگاه خاموشه یه جورایی حس شخصی سازی و کاستومایز به آدم میده. حالا میریم سراغ تاچ پد شیشه‌ای خیلی روون و خوبی داریم. سایزش هم سایز بزرگیه و دسترسی خیلی خوبی به ما میده. همینجور نامپد رو میبینیم که روی این تاچ پد قرار گرفته. یه نکته ضعفی که روی این تاچ پد ما داریم اینه که با فعال کردن نامپد شما به موس دیگه دسترسی نداری. وقتی که داری یه فرمی رو پر می‌کنی می‌بینی که هی باید اینو غیر فعال کنی، هی فعال کنی، دستتو نگه داری حالا فعال شه غیر فعال شه و دیگه ناچار میری سراغ دکمه عدد کیبورد و از اون استفاده می‌کنی. این نکته که گفتم روی لپتاپ‌های دیگه ایسوس می‌بینیم که وجود داره، مثلا روی زنبوک ها می‌بینی که وجود داره، اما روی این لپتاپ اینجوری نیست و این فقط تجربه من هم نیست، تجربه دیگر رو هم دیدم. برای همین این قسمت اونقدرها دیگه برای من حداقل الان کاربرد نداره، مگه اینکه مثلا بخوای شماره حسابتو توی سایتی بزنی، اینو میزنی و شماره حسابتو وارد. اون برای اینکه خودش هی فرم میره بعدی. میریم سراغ صفحه نمایش این دستگاه. یک صفحه نمایش 15.6 اینچیه که رزولوشن QHD یا همون 2K رو به ما میده. اون برای ریفرش ریت اون هم 240 هرتز هستش که واقعا میتونیم بگیم یک صفحه نمایشی که برای این لپتاپ نیاز بود. اون قدرتی که قراره به شما داده بشه، اون وضوح رو فول اچ دی نمیتونه تجربهشو به کاربر بده. صفحه نمایش یک صفحه نمایش مات هستش که به خوبی رفلکس ها رو میاد هضم میکنه و شما هیچ بازتاب نور و هیچ نور مزاحمی روی این لپتاپ نمیبینید و یک تجربه بی‌نظیر و بی‌نقص رو میتونه به کاربر بده. اما اگه بخوام یه نقطه ضعف رو بگم، وبکم. این لپتاپ وبکم نداره. میتونم بگم این نقطه ضعف براش. اما از اونجایی که توی جعبه این دستگاه و البته فقط نسخه 3070 Ti میبینیم که ROG Eye توش قرار داده شده، به صورت جداگانه یه جورایی اومده این نقص رو هم برطرف کرده. اما طبق تجربه‌ای که داشتم این وبکم فقط توی نسخه 3070 Ti قرار داده شده و در کل ایسوس کلا توی نسخه‌های 3060 این رو قرار نداده. اما می‌بینیم که توی نسل‌های بعدی که الان عرضه شده از لپتاپ ROG Strix اسکار G16 که الان 16 اینچی شده، می‌بینیم که وبکم قرار داده شده و اون قسمت پایینی هم در ضمن حذف شده و موقع اجرا کردن مثلا ویدیوهای 16 بنا می‌بینیم که دو قسمت سیاه بالا و پایین به این صفحه نمایش اضافه میشه که اون هم میتونه تجربه خوب و روالی رو به قول گفتنی داشته باشه. یه سری نکات دیگه توی بدنه اگه بخوام اشاره کنم، خب طراحی درست درونیه. ایسوس براش وقت گذاشته یا هم ROG برای این لپتاپ وقت گذاشته، بهش فکر کرده. قسمت زیرین لپتاپ طراحی خاص و چشم نوازی رو داره. همونجا قسمت فن ها رو ما میبینیم که نوشته شده MMVI که اون سالیه که ROG تأسیس شده و خب این نکات جالب، یعنی حس ایستر اگ به آدم میدن به قول گفتنی، یا همون نکات مخفی جالب که توی طراحی این لپتاپ به کار رفته. و اما حالا میریم سراغ پورت های این دستگاه که ببینیم چه ورودیایی و چه خروجیایی داره. قسمت چپ این دستگاه دو تا پورت USB رو ما میبینیم که USB 3 و 2 هستن. پشت این دستگاه دو تا USB C داریم که از تاندربولت 4 یکیشون پشتیبانی میکنه و برای اتصال به صفحه نمایش های دیگه و همینجور اتصال به هارد هایی که میخوان با بیشترین سرعت تجربهشون رو داشته باشیم، این تاندربولت میتونه به دردمون بخوره. اون یکی USB C میتونه برای شارژ کردن لپتاپ به کار بره. همیشه برام سوال بود که وقتی خب خود لپتاپ شارژر داره، این دیگه به چه کار آدم میاد؟ از اونجایی که پردازنده گرافیکی این لپتاپ یک پردازنده 150 واتی هستش، به حد خیلی زیادی هم نیاز داره و نسبت به نسخه RTX 3060 همین سری لپتاپ میبینیم که شارژر بزرگتری. وزن این لپتاپ به نسخه 3070 Ti با 3060 تفاوتی نداره و هر دوتاش 2.3 کیلوگرم هستش. اما خب این 2.3 کیلوگرم با یک شارژر نسبتا سنگینی هم اضافه میشه که برای استفاده های روزمره وقتی شما قصد گیم زدن نداری، نیاز پیدا میکنید که یک شارژر یا یک پاور بانک مثلا بگیرید که از اون پورت USB C شارژش بکنه. همینجوری ورودی HDMI 2.1 رو میبینیم روی این لپتاپ که خروجی مستقیم از کارت گرافیک به ما میده که خب خیلی تجربه خوبیه اگه شما بخواید این لپتاپ رو یک صفحه نمایش از HDMI متصل بکنید. و خب بدون شک برای تجربه گیمینگ بی‌نظیر ما به یک اینترنت پرسرعت هم نیاز داریم.
شاید فکر کنین اسپانسر ویدیو اینا تبلیغ میخوام بکنم، ولی نه، اگه اینترنت پشت اصلا گیر میاد. یک پورت نن 2.5 گیگابیت هم پشت این لپتاپ قرار داده شده که این هم خیلی نکته ویژه و جذابیه. و سمت راست این دستگاه ما هیچ پورتی نداریم و تنها چیزی که اونجا دیده میشه کیستان به قول گفتنی که واقعا میتونه بگیم نقطه ضعف یه جورایی. همه پورت ها و همونجور پورت های USB-C که خیلی کاربرد دارن پشت این لپتاپ قرار داده شده و سمت راست این دستگاه فقط این کیستون قرار گرفته. کاربردی که کیستون برای ما داره اینه که توی نوسر آمریک کریت میتونین برین اون رو فعال بکنید. شما میتونید یه دونه درایو تعیین کنین که مثلا از درایو دی من برو و مثلا 200 گیگ رو روی این لاک بکن. وقتی که این رو به لپتاپ شما میزنید اون درایو برای شما به نمایش در میاد، اما وقتی که این رو جدا می‌کنید اون درایو مخفی میشه. میتونم بگم نکته مثبتش همینه. یه کاربرد دیگه هم داره اینه که شما میتونید این رو تنظیم بکنید که وقتی این رو از لپتاپ جدا کردین لپتاپ قفل بشه، یا اینکه تمام نرم افزارها مینیمایز بشن و سریع برن به پایین. همین یه نکته منفی میتونم بگم برای بعضیا اینه که ورودی SD کارت یا میکرو SD رو ما روی این لپتاپ نداریم و شما باید یه هارد یا یه تبدیل بگیری که بتونی از اون استفاده کنی، که این یک نکته منفی برای کسایی که عکاسی میکنن یا کار ادیت انجام میدن میتونه باشه. بریم به صدای این لپتاپ هم یه اشاره‌ای داشته باشیم. صدای این لپتاپ صدای خیلی خوبی نیست، صدای بدی هم نیست، اما صدای خیلی خوبی هم نیست. صدای خوبیه، کارتون را میندازه، برای موزیک پلی کردن عالیه، برای گیمینگ تفکیک صدای خوبی داره. از دالبی اتموس و دالبی ویژن این لپتاپ پشتیبانی میکنه که خب این تجربه که ما میده یک تجربه سه‌بعدی تریه نسبت به صدای استریو. قبل از اینکه بریم سراغ سخت افزارهای باحال این دستگاه، همین الان دکمه سابسکرایب بزن، کامنت ها خیلی انرژی میده، حتما یه کامنت بذار، لایکتون نره، دمتون گرم که حمایت میکنین. بریم سراغ ادامه ویدیو. میریم سراغ سخت افزار جذاب این دستگاه. این دستگاه از پردازنده کورایناین 12900H بهره میبره که پردازنده‌ای که نسبت به سالی که تولید شده حتی نسبت به AMD به نظر من این پردازنده ارجحیت داره. درسته توی مصرف باتری ممکنه که 1-2 ساعت برای ما اختلاف داشته باشه، اما این پردازنده 1-2 سالی جلوتر از زمانی که عرضه شده و خیلی قدرت خوب و بروزی داره و حتی برای کسایی که الان بخوان این لپتاپی که برچسب 2022 بهش خورده و مثلا توی ایران 2023 به دست من رسید، هنوز به نظر من این پردازنده جوابه. حتی 1 سال دیگه میتونه جواب باشه. البته خب یه سری نکات هست که مثلا AI باید ببینیم روی سیستم عامل ویندوز قرار به چه شکلی در بیاد، مثلا نسخه آفلاینش، و خب اون پردازنده دیگه که جدا نیاز داره ممکنه که بازی رو عوض بکنه. برای گیم هایی که سی پی یو محور هستن هم واقعا تجربه بی‌نقص و جذابی رو شما میتونید داشته باشید. پردازنده گرافیکی این دستگاه همونجوری که گفتم RTX 3070 Ti هستش که 16 گیگ ویرم رو به ما میده و واقعا برای اجرای گیم ها چون میگیم که تا چند سال آینده میتونه ساپورت بکنه. اندازه برای من که حساس نیستم، اگه گیم خیلی سنگین مثل GTA اگه بیاد، شما میتونید حداقل روی 80 رو تجربه بکنید با این کارت گرافیک. گیم هایی که الان داره عرضه میشه رو شما میتونید با فریم ریت خیلی خوبی تجربهشون بکنید روی کیفیت 2K و واقعا 3070 Ti میتونیم بگیم بالاتر از اون مثلا 3080 Ti عرضه شده، اما توی فریم ریت و توی پردازش و عملکرد آنچنان بهبودی ندارن روی لپتاپ ها که بگیم مثلا قدرتشون خیلی قرار فرق بکنه. شما تجربه‌ای که بخواید روی لپتاپ داشته باشین نهایتش این پردازنده هستش که البته الان نسخه های 4060 و 4070 اومده که خب اونها قطعا قدرت بهتری دارن. همینطور این کارت گرافیک از ماکس ریچ هم پشتیبانی میکنه که میاد پردازنده گرافیکی رو بین این 16 گیگ رم جدا و همون پردازنده گرافیکی که روی بورد نصب هستش جابجا میکنه
تا اینجوری مصرف باتری رو به حداقل برسونه که مثلا شما دارین کارهای روزمره رو انجام میدین، نه از کارت گرافیک کمک بگیره که اینجوری باتری زودتر خالی بشه. حالا که گفتم باتری، میریم سراغ باتری. این دستگاه یه باتری 90 وات ساعتی روی این دستگاه قرار داده شده که توی تجربه ها و بررسی های روی کاغذ میگن که تا 15 ساعت تجربه، اما توی تجربه واقعی شما حداکثر میتونید 6 ساعت از باتری این لپتاپ استفاده ببرید برای کارهای روزمره. میانگین 6 ساعته، حالا شاید یه ساعت بالاتر، اما روی این 6 ساعت شما میتونید حساب بکنید بدون دسترسی به شارژر این دستگاه. که دیگه من به این که این لپتاپ وقتی که برقش رو بکشی قدرت گرافیک و گیمینگ نداره اشاره نمی‌کنم، قطعا نداره، چون که باتری 90 وات ساعتیه و شما می‌خواید یک کارت گرافیک و یک سی پی یو که جفت اینها برق خیلی زیاد و انرژی خیلی زیاد نیاز دارن و شما نمی‌تونید صرف یک باتری 90 وات ساعتی انتظار داشته باشین که گیم بزنین و پیشنهاد می‌کنم اصلا این کار انجام ندین. البته توی تجربه‌تون متوجه میشین که بازی خیلی کند میشه و خیلی فریم ریت میاد پایین و فشار میاد به دستگاه. اصلا روی باتری حواستون باشه که گیم رو به هیچ عنوان پیشنهاد نمی‌کنم که تجربه بکنید. حالا گیم های خیلی سبکتر اون هم باز بستگی به سلیقه شخصی و نظر شخصیتون داره، اما فشار میاد به دستگاه. این نکته رو حواستون باشه. رم این دستگاه یک رم 32 گیگ DDR5 4800 هستش و همینجور SSD هم SSD 1 ترابایت PCIe نسل 4 NVMe که روی این دستگاه قرار داده شده. همینجور با SSD 2 ترابایت هم عرضه شده که خب نسخه‌ای که من بررسی کردم 1 ترابایت بوده. و اجزایی که توی جعبه این دستگاه بود یه اشاره‌ای داشته باشم. یک موس گیمینگ قرار داده شده بود که این موس گیمینگ حساسیت خوبی داره و میشه 2 تا پروفایل براش تنظیم کرد برای کارهای روزمره. مثلا میتونین یه پروفایل رو بذارین و همینجور اون پروفایل رو بذارین برای موقعی که گیم بزنید که حساسیتش چقدر باشه موقعی که حرکتش میدین. اما خب مثل اون موسای گیمینگی که خیلی دکمه دارن این اونجوری نیست، اما حساسیت بالایی داره. همینجوری کیف هم توی جعبه این دستگاه قرار داده شده که خب یه کیف خوبیه و میتونه کارهای شما رو راه بندازه و هم توی نسخه 3060 این لپتاپ هستش، هم کیف و هم موس هم توی نسخه 3060 هستن، هم 3070 تی آی هم توی نسخه 3070 هست، اما توی نسخه 3060 وجود نداره. مرسی که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. اگه خوشتون اومد حتما کامنت بذارید، کامنت خیلی انرژی میده. لایک کنین، سابسکرایب یادتون نره، زنگوله رو بزنین که از ویدیوی جدید باخبر بشید. دمتون گرم و تا ویدیوی بعدی خوش باشید.